درود، خیلی خوش آمدید به پرسیا گلوبال. در پرسیا گلوبال یک خدمات بسیار مناسب و نوین رو خدمت شما ارائه می‌کنیم که از این طریق به متقاضیان ویزا و متقاضیان مجوزهای خارج از کشور کمک می‌کنیم تا به راحتی و با هزینه بسیار کمتر به طور کاملا مستقل بدون نیاز به مؤسسات و وکلای خارجی قدم به قدم و مرحله به مرحله با پشتیبانی ما برای انواع ویزا و مجوزهای قانونی خارج از کشور شخصا اقدام کنند. خدمات ما شامل مجوزهای کاری، ارزیابی مدارک، معادل سازی مدارک، ویزاهای سفری، مجوزهای تجاری و انواع ویزاهای اقامتی، پکیج‌های آموزشی مرتبط و آگاهی رسانی درباره انواع ویزا و مجوزها و شرکت در همایش‌ها و نمایشگاه‌های بین‌المللی هستش که در تمام مراحل و فرآیندهای مسیر اخذ ویزا و مجوزها همراه شما هستیم و از طریق پکیج‌های آموزشی مرتبط و راهنمای درخواست این ویزا و مجوزها این دسته از خدمات رو به شما ارائه میدیم. ویدئویی که این افتخار رو دارم خدمت شما ارائه میکنم مربوط میشه به مقدمه معرفی بسته آموزشی راهنمای جامع درخواست ویزای مولتی کانادا. این بسته آموزشی برای عزیزان متقاضی داخل ایران هست که امکان داشتن دعوتنامه رسمی از طرف یک شهروند یا مقیم کانادا رو دارند که این فرد یا شرکت یا مؤسسه یا پزشک از کانادا به شما این دعوتنامه رو ارائه میده. پس شرط اول تهیه این بسته آموزشی که همراه با ارائه خدمات پشتیبانی ما هم هست داشتن دعوتنامه و شرایط عمومی دیگه برای این ویزاست. در بسته مجوزهای دیگه نحوه اخذ ویزای مولتی کانادا برای اون دسته از متقاضیان که امکان داشتن دعوتنامه رسمی رو ندارن به طور کامل تشریح شده که محتوای اون بسته قطعاً با این بسته تفاوت‌هایی داره. پس این بسته آموزشی برای عزیزان دارای دعوتنامه تهیه شده. از نکات مثبت این بسته آموزشی که در بیش از 8 ساعت به صورت ویدئویی خدمت شما ارائه میشه، دسته آنلاین سریع و آسون متقاضی در هر زمان و مکان داخل یا خارج از کشور به اطلاعات لازم و طبقه بندی شده و به صورت مرحله به مرحله برای شروع درخواست اخذ ویزای مولتی کانادا هست. روش دسترسی به ویدئو بسیار راحت هست. از طریق پخش آنلاین ویدئو در وبسایت پرسیا گلوبال بعد از خرید بسته آموزشی تا مدت 6 ماه بدون محدودیت ارائه میشه که در هر صورت امکان دانلود ویدئو مقدور نیست، ولی روش دیدن ویدئو بسیار ساده است که از طریق دریافت یک لایسنس یا کد رمزی دیدن ویدئو امکان پذیر خواهد شد که این نکته در ویدئوی مجزا هم خدمت شما توضیح داده شده. بعد از دیدن این ویدئو میتونید ویدئوی مربوط به چگونگی دریافت کد لایسنس و پخش آنلاین آموزش رو مشاهده کنید. بسته آموزشی مولتی کانادا شامل 2 بخش اصلی میشه، بخش تحلیلی و بخش عملی اقدام برای ویزا و یک بخش سوم که شامل خدمات پشتیبانی ما برای این ویزاست. همه متقاضیان عزیزان که این بسته رو تهیه میکنن لازم است که بعد از دیدن مرحله به مرحله و قدم به قدم این آموزش‌ها در صورت نیاز به پشتیبانی طبق ویدئوهای آموزشی مرتبط با خدمات پشتیبانی از ما خدمات پشتیبانی این ویزای فوق‌العاده عالی رو دریافت کنند. تاکید این آموزش بر اهمیت درک متقاضی از مراحل مختلف درخواست و روش‌های صحیح در افزایش شانس دریافت موفقیت آمیز ویزای مولتی و ورود به خاک کانادا است. اگر جزء اون دسته از متقاضیان هستین که یک بار تجربه رد درخواست ریجکتی رو دارین، این بسته قطعاً برای شما هم مناسب هست. مطمئناً بعد از دیدن ویدئوهای آموزشی ارزیابی شما از شرایط خودتون بسیار بسیار دقیق‌تر و واقع بینانه‌تر خواهد شد که در تجمیع مدارک و اسناد قوی‌تر به شما بسیار کمک خواهد کرد. در بخش تجزیه و تحلیل سعی شده پیشنهاداتی بر اساس 8 سال تجربه اقدام موفق برای ویزاهای مختلف کانادا ارائه بشه که بررسی نگاه افسر ویزا و اشکالات رایج در بین متقاضیان ایرانی این ویزا گنجونده شده. بررسی ارزیابی واجد شرایط شدن متقاضی، عواملی که در طول درخواست از جمله فاکتورهای اداره مهاجرت کانادا که میبایست مد نظر گرفته بشه همه گنجونده شده، چگونگی تقویت اسناد و مدارک اصلی، اطلاعات ضروری و بهبود شرایط متقاضی، ارائه پیشنهاداتی در بهبود و تقویت اسناد و مدارک پشتیبان، مدارک مالی، مدارک اثبات بازگشت به وطن و ارائه چکلیست کامل مدارک بر اساس شرایط متقاضی ایرانی با توجه به نوع مشاغل و حرف مختلف.
سازماندهی و بارگذاری اسناد شما، قالب بندی صحیح اسناد و مدارک و انواع مکاتبات و فرمت‌های صحیح نگارشی مثل گواهینامه‌ها و دعوتنامه و غیره نکات بسیار مهم و ارزنده‌ای در این بسته آموزشی گنجونده شده که به شما کمک می‌کنه در بهترین حالت و شرایط زمانی و اسنادی برای این ویزای فوق‌العاده دست و دل بازانه و عالی کانادا اقدام کنید. اشکالات رایج و تکراری متقاضیان ایرانی پوشش داده شده که مطمئناً باعث افزایش آگاهی و شانس شما در اخذ موفق ویزا خواهد شد. قدم به قدم با بررسی ویدیو آگاهتر میشین که در اخذ تصمیمات صحیح بر اساس بینش صحیح‌تر به شما کمک خواهد شد. و اگر جزء اون دسته از عزیزانی هستین که هنوز مردد هستند، دچار بی‌عملی شدن یا اینکه در میانه راه هستین و خودتون به صورت شخصی قصد اقدام برای این ویزا رو دارین و نیاز به اطلاعات و روند موثق و تضمین شده ای رو دارین، اکیداً توصیه میکنم که این بسته آموزشی رو ببینید و بعد برای ویزا اقدام کنید. ممنون که تا اینجا همراه من بودین. فراموش نکنید که پرشیا گلوبال رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. در کانال یوتیوب عمده محتوا انگلیسی هستش، ولی بازم خوشحال میشیم ما رو دنبال کنید و نظرات و پیشنهادات ارزنده خودتون رو با ما اشتراک بذارید تا از اونها بهره مند بشیم. تاکید ما در پرشیا گلوبال روی همراهی و پشتیبانی قدم به قدم متقاضیان است. یک ضرب المثل بین‌المللی معروف میگه اگر میخواهید سریع باشید تنها بروید و اگر میخواهید به دور دست ها بروید با هم بروید.